همینطور که میدونیم فشار با مساحت سطح تماس نسبت عکس داره. به این معنی که هرچه سطح تماس بیشتر بشه فشار کمتر و هرچه سطح تماس کمتر باشه فشار بیشتر. یکی از آزمایش‌های جالبی که با اون میشه این موضوع رو نشون داد آزمایش بادکنک و تخته میخ است. به این معنی که اگر من این بادکنک رو بر روی تعداد زیادی میخ قرار بدم و فشار بدم، به دلیل اینکه مساحت سطح تماس در این حالت زیاد خواهد بود فشار کم و این فشار کم باعث ترکیدن بادکنک نخواهد شد. اما برای یک دونه میخ به دلیل کم بودن سطح تماس فشار زیاد خواهد بود و قرار دادن بادکنک بر روی یک تک میخ باعث ترکیدن اون خواهد شد. خب من این آزمایش انجام میدم. ملاحظه فرمایید. ببینید در این حالت اتفاقی برای بادکنک نیفتاد. یعنی وقتی سطح تماس میخ‌ها زیاد باشند به دلیل کم بودن فشار به بادکنک آسیبی نمیرسه و باعث ترکیدن اون نخواهد شد. اما اگر بر روی تک میخ قرار بدن، ببینید به محضی که با اندک نیرویی بر روی میخ قرار دادن باعث ترکیدن بادکنک شد. خب امیدوارم از این آزمایش بهره کافی و لذت برده باشید.